Hello and welcome to HBL's English channel. In this channel, I am teaching you one point and one part of the grammar from A to Z. Thanks for subscribing. My good friends, hello, دوستان خوب من, how are you? In this episode, I am teaching you some extra points out of adjectives to how put adjectives with some suffixes. با یه سری پسفندا to have another ones. ببینیم چه خبره. این ویدیو هم مخصوص دوستانی هستش که میخوان در سطوح بالاتر درباره ادجکتیو ها یاد بگیرن. البته فراموش نکنیم که این در واقع قسمت دوم از اون سطوح پیشرفته ادجکتیو هاست. ببینیم که چه خبره. Suffixes with adjectives. My friends, you know that suffix is the thing that is added at the end of the word. پس سافیکس بچه چیزیه که در انتهای یک کلمه میاد، میشه پسوند به فارسی. خب حالا ما توی این ویدیو میخوایم به صورت خیلی اختصاصی و کاربردی و حرفه‌ای درباره این صحبت کنیم که اگرچه پسوندی بیاد به فعل یا به نون یا به اسم در واقع بچسبه به ادجکتیو تبدیل میشه. میخوایم اینا رو بشناسیم. این چه کاربردی داره؟ کاربردش اینه که من میتونم وقتی که دارم ریدینگ یا آیلتس تست میزنم، چون میدونی که توی ریدینگ یا آیلتس قسمت های مثل سنتنس کامپلیشن، اونایی که دارم برای آیلتس میخونن، سنتنس کامپلیشن ها جملات رو باید کامل کنیم، از ریدینگ باید بگیم و کامل کنیم. اونجا نیازه که حالا در ادامه توی قسمت آیلتس بهتون میگم که حتما من باید تشخیص بدم برای اونجا خالی که من نون میخوام، ادجکتیو میخوام، ورب میخوام، ادورب میخوام، چی میخوام. اینجا اگر ما ادجکتیو ها رو بشناسیم خیلی راحت‌تر میتونیم تشخیص بدیم که آیا ادجکتیو چیه و خیلی بهمون کمک میکنه حتی تو سپیکینگمون. پس let's go through it. اولین سافیکسی که میخوام دربارش صحبت کنیم able هستش. able دوستان، خب ما یه گرامر هم داریم، میگیم be able to do something. I am able to write. I am able to talk. I am able to speak English. پس able میشه توانایی. capable of being something. خب مثلا اگه read که ورب منه آخرش able بذارم میشه readable. readable میشه قابل خواندن یا چیزی که توانایی خواندن داره، یک چیزی که قابلیت خواندن داره. readable. enjoy is a verb. enjoyable یعنی چیزی که قابلیت لذت دار بودن رو داره، مثلا یه همچین چیزایی، لذت بخشه. enjoyable اینا همشون ادجکتیو هستن. این ورب این دوتا، این ادجکتیو. یه سافیکس دیگه al بیاد یعنی یه ربط پیدا میکنه به یک موضوع، connect میشه، relate میشه تو یک موضوع. خب مثلا music noun، musical al میشه adjective musical. classical. UAL relating to باز ربط پیدا میکنه به یک چیزی، به یک موضوع، باز ارتباطیه، حالت ارتباطیه. مثلا factual میدونم که تی با یو بیا صدای چه میده. factual noun. habit noun عادت. habitual یا حالت عادتی. پس تا الان سه تا سافیکس خیلی حرفه‌ای یاد گرفتیم. able یعنی الان همه اینا ادجکتیو هم بله، الان اینا ادجکتیو هم بله، الان اینجا al ادجکتیو هم بله. habitual. اگر an انتهای در واقع یک حالا noun یا verb بیاد اونو به ادجکتیو تبدیل میکنه. مثل Europe noun European اروپایی European. suburb اطراف تهران، در واقع اطراف تهران که نه، اطراف یک شهر. و suburban ان میشه در واقع adjective suburb. پس این دوتا نونن، الان دوباره این دوتا adjective هن. یه دونه دیگه از سافیکس ها an هستش. در قسمت یه سافیکس دیگه داریم en اگر انتهای یک کلمه بیاد adjective تبدیل میشه و معنیش اینه که از اون چیز ساخته شده. made of. مثلا golden طلا، golden طلایی. wooden چوبی، wood نونه، wooden میشه در واقع چوبی. ary بیاد باز میشه ارتباط پیدا کردن. مثلا legendary
legendary legend میشه افسانه، legendary میشه افسانه ای. compliment complimentary complimentary. این هم از این. پس دوباره ما اینجا noun داریم و در ادامه ARY بیاد میشود adjective ما. compliment هم که میدونید دیگه، مثلا give somebody a compliment یعنی تعریف کردن، تعارف کردن، خوش آمدگویی. full، خب full میشه full of، پر بودن از چیزی، مثلا thank noun thankful thankful، یا harmful اینجا شو، اینجا باید بذار harm ضرر، harmful مضر harmful، یا careful در واقع از cur اومده cur، و اینجا داریم careful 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 یعنی مراقب، مراقبت، careful مراقب adjective. برعکس این نکته هم وجود داره. less اگه بیاد مخالف full میشه، یعنی بدون اون. اینجا full of، اینجا without. مثال هاش harmless یعنی harm به علاوه less، harmless در واقع بدون ضرر. careless careless یعنی بی‌دقت careless. اینجا IOUS، اگر IOUS در انتها ما ببینیم adjective هن، و همینطور EOUS IOUS like anxious obvious anxious obvious، یا مثلا EOUS gorgeous advantages یا advantages advantages. این هم از این. پس ما این دوتا هم به صورت خیلی ویژه در انتهای فیلممون بهش اشاره کردیم، IOUS و EOUS. امیدوارم که این ویدیو هم حسابی براتون کاربردی بوده باشه. تا ویدیو بعدی حتما اینها رو تمرین کنید دوستان، مثالهای دیگر تو متن ببینید و حتما تو سپیکینگتون ازشون استفاده کنید. امیدوارم که این ویدیو هم براتون عالی بوده باشه. اگر که از این کانال و محتویاتش خوشتون اومده حتما سابسکرایب کنید و به دوستانتون هم این کانال رو معرفی کنید. Have a really great time till the next video. Take care.